ثروت و سرمایه انسان وطن است. در کتاب هست که از گوشه امام وطن است. لذت خاک وطن، لذت گلزار بهشت، لذت خاک وطن، لذت گلزار بهشت. بهتر از تخت زر و گنج سلیمان وطن است. بهتر از تخت زر و گنج سلیمان وطن است. بجز مهر وطن عشقی دیگر نیست. با فرزندانی با ننگ و وفادار چو شخص بی کفن میرد غمی نیست. خدا از بی وطن بودن نگهدار. وطن عزیزترین و نایابترین نعمت و ثروتی بی بهاست که آن را به هیچ چیز عوض نخواهیم کرد. وطن افتخار، شأن و شرف، ننگ و ناموس و آبروی و اعتبار ماست. وطن را انتخاب و یا خرید و فروش نمی کنند. وطن سرنوشت و قسمت هر فرزند است که از ابتدا به باشندگانشان به میراث گذاشته می شود.
در لغت‌ها وطن را چون جای استقامت، مکانی که شخص تولید شده کمال یافته است و مکان و مقصد دارد معنی داد کرده‌اند. همزبانان ما گاهی به جای کلمه وطن میهن را نیز استفاده میبرند. اگر مادر ما را زاده و با شیر سفید پرورده باشد، پس وطن به سرمان دست پرمهر و نوازشش را گذاشته فرزند دلمند تربیه می کند. تاجدارم تاجیکم، با تاجیکستان زنده ام، با خوجند و با حصار و با زرافشان زنده ام. زندگی به دوستان مشکل بود در این جهان، چون که من با تاجیکان و تاجیکستان زنده ام. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردم بس است. با عرض احترام سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما مهمانان ارجمند، همدیاران عزیز و حاضرین گرامی. واقعا هم باعث افتخار و سرفرازی است که با به دست آوردن استقلالیت دولتی سنه مقدس و فرخنده ملت، کشور عزیزمان تاجیکستان تحت سیاست‌های خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و کامیابی‌های نظررس نائل گشت. روشنفکر می‌فرماید تاجیکستان عزیز را تاج دنیا کرده ای، تازه و آزاده از گرداب غم‌ها کرده ای. بین کنون این آدمان مهمان شده بر کوی تو، در میان بحر و بر مشهور دنیا کرده ای.
آریا، ای چراغی تابناکی آریا. یک طرف باغ‌های با صفا، یک طرف سرچشمه آبی شفا. کوه‌هایت میرسند بر آسمان، آب‌هایت آبروی تاجیکان. گشته اقصای عالم را قرین، همچو خاکی پاکی وحدت آفرید. دهستانی من گوشه خاکی وطن، دیدن یک منظرت بالاست از صدها چمن. من در آغوش تو معنای سخن فهمیدم، من در آغوش تو معنای سخن فهمیدم. لذت شعری در این قدر سخن دانستم. از برایم عالم هستی توی استان من، از برایم عالم هستی توی استان من. جان من ای شان من ای ده گلستان. مقصدی من خواندن و دانستن است. در حیاتم زندگی را یافتن است. دوری می جویم زی حرفند و فریب، هم براستی راه رفتن هم سخنها گفتن است. صبح صادق می دمد در ملک نورآباد من. نور پاشد آفتاب بر ملک نورآباد من. قطره‌های آب باران می چکم بر کوه و دشت. می وزد بادی نسیم در ملک نورآباد من. چشم بگشاده وطن را در بهاران دیده‌ام. وه چه خوش است این بهار در ملک نورآباد من. سبزه و سیبرگه حسن این دیار زیبا کنند. نکهت گل میرسد از ملک نورآباد من. آبهایش نقرگین و صاف باشند چون زلال. چشمه‌ها بس بیشمار در ملک نورآباد من. هر کجایی که روم یادش به یاد آید همه. زندگی بهرم خوش است در ملک نورآباد من. سربیناس وصفی وطن یک شعر نو ایجاد کرد. شعر او و صاف بود چون ملک نورآباد من. افتخار از تاجیکستان میکنیم، افتخار از تاجیکستان درخشان میکنیم. افتخار از پیشوا و آل سامان میکنیم. افتخار از جنتی به مثل این روی زمین. افتخار از سغد و خطلان و زرفشان میکنیم. افتخار از دشت و صحرای وطن داریم ما. افتخار از سرزمینی پاک رشتان میکنیم. افتخار از قله های آسمان بوس جهان. افتخار از قیمت لعل بدخشان میکنیم. افتخار از چهچه بلبل به هر شاخی درخت. افتخار از موج خیزی نور بخشان میکنیم. افتخار از ملت انسانگرای و حق شناس. افتخار از نور حق و نور ایمان میکنیم. افتخار از وحدت سرشار از مهر و سرور. افتخار از این وطن تا هست این جان میکنیم. افتخار از آسمان صاف و خورشید منیر. افتخار از شعله ماه شبستان میکنیم. افتخار از خویشتن داریم تاجیک زاده. افتخار از کل خلق تاجیکستان میکنیم.
پرچمی وحدت بدن افراشتی پرچمی وحدت بدن افراشتی صحنه دنیای آرام شود صحنه دنیای آرام شود از اینی تو سار و سنداری